در اوایل قرن 20 برای اولین بار پروژکتور و فیلم داخل کشور به نام افغانستان شد. بی آنکه فرهنگ فیلم و سینما در میان جامعه ما نزج پیدا کنه، در شرایط فیلم و سینما داخل افغانستان شد که هنوز فضای این جامعه در دوکم اندیشی بسر می برد. هیچ کس از فیلم چیز نمی فهمید و از سینما چیز نمی دانست. این که سیر به وجود آمدن سینما و فیلم در این کشور به چگونه وسعت پیدا کرد خود موضوع بحث است و بررسی. به تلنگر این هفته خوش آمدید. آنگونه که از اسناد و مدارک تاریخی برمی آید، نمایش فیلم در افغانستان پیش از هنر سینما ظهور کرد. اولین جلوه حضور سینما در افغانستان نمایش فیلم بود در عصر حکومت امان الله خان 1297 و 1307 شمسی. پادشاه ترقی خواه افغانستان که تلاش بسیار برای مدرن ساختن جامعه افغانستان کرد و البته چون بیشتر همت او صرف امور ظاهری بود، با مقاومت جریان های سنتی مملکت مواجه شد و تاج و تخت را بر سر این کار نهاد. شاه امان الله برای اولین بار پروژکتور سینمایی را وارد افغانستان کرد. در این سال اولین فیلم در پغمان در میان عموم مردم برای نخستین بار بر روی اکران رفت. اولین سینمای افغانستان سینما بهزاد نام داشت. زیر فشار روحانیون سینما در بین سالهای 1307 تا 1311 کاملا بسته شد. زمانی که افغانستان بستر آرام داشت، سینما هم کتیش بستر آرام داشت. پدیده بود که تازه آغاز شد، ولی مشکلات رو پشت سر گذاشت واسه. یعنی از کارهای خود ساخت شروع کردیم، چیز دست نداشتیم. مثل امروز واره که مثلا یه لایت ها و یه کمره های متنوع و یه همه مسائل مونیتور و امون لحظه دیدن. باور بکنیم که امیار به ذهنم گشت که ما تنها فیلم مجسمه رو ساختیم، ما از نو رقم نگاتیو استفاده کردیم که کفر سینما هست. از نو رقم، ولی از به خاطر دستنگی، به خاطر نداشتن، به خاطر مجبوریت ها، به خاطر مسائل پولی، ما مجبور شدیم که از کنه و کتلی که پیدا می کردیم، قطعه هایی که در آرشیف ها مانده شده بود یا در ذخیرگاه ها مانده شده بود، اونا را می کشیدیم و هم چاره کار خود را می کردیم. که این کفر سینما هست. اگر برای یک آدم اکادمیکی که او در بیرون کار میکنه، کار سینمایی میکنه، باش بگوین که من نور رو نگاتیو کار گرفتیم در سینما برای ساختن فیلم، به اصطلاح شما شاخ میکشه که هیچ امکان پذیر نیست. خب مجبوریت آدم وامی داره و من مرهون امو مجبوریت ها هستم. مقاصد میگه که احتیاج است که مادر ایجاد میشه. ما در وقت بسیار احتیاج داشتیم و راه خود پیدا کردیم. در امون تاریکی ها، در امون ظلمت، در امون بدبختی ها راه خود پیدا کردیم. بالاخره سینما را اساس گذاشتیم. وقتی که سینما را اساس گذاشتیم، یک خوبی بود که این سینما اکادمیک اساس گذاشته شد. یعنی ما دنبال رو هیچ سینمای دیگه نشدیم، تقلیدگر هیچ سینمای دیگه نشدیم. آنچه که از خود داشتیم، امون نوشته های نابیده که پیدا میکردیم یا سوژه های نابیده که پیدا میکردیم، از خود ما بود. با اون خاطر مردم او فیلم ها را حس میکردن، لمس میکردن، گویا که خود دماغه این فیلم پیدا میکردن، شخصیت های خود، روابط خود، زندگی خود. وقتی که پیدا میکردن، فیلم به دلشان چنگ میزد و خود میدیدن. با اون خاطر یک مقدار او فیلم ها برشان ارزش خاص داشت. کسایی که فیلم ساز بودن،
کسایی که هنرپیشه بودن، کسایی که نویسنده بودن، مردم بسیار آگاه بودن در زمینه سینما و در پولوی از یک عشق عجیب و غریب برای تولید سینما و فیلم داشتن همیشون. علت دومی از این که فیلم های ما در این زمان خوب رشد کرد، با کوالیتی بسیار بهتر به نمایش گذاشته شد، این بود که هر کس کار خودش کار تقسیم بندی بود و کارگردان بسیار صادقانه بدون از این که از کسی پول بگیره یا بدون از این که خویشاوندی کنه یا رفاقت بکنه، هنرپیشه رو بسیار صادقانه در نقشه انتخاب میکرد. اینطور نبود که یک نفر هم نویسنده بوده باشه، هم تمنمین بوده باشه، هم هنرپیشه بوده باشه، هم کارگردان بوده باشه و تمام کار همو یک نفر باید انجام میداد. نه. و علت سیومی که در پولوی از اینکه سینماگرا عشق و علاقه و وافر به سینما داشتن، دانشمند بودن، در زمینه کار خود میفهمیدن، آگاه بودن، از طرف دولت و حکومت همون زمان فیلمسازی و فیلمسازان تشویق می شدن. نه تنها تشویق معنوی بلکه تشویق های مادی هم صورت می گرفت و همچنان از طرف مردم هم سینما بسیار زیاد تشویق می شد. سینما در دهه 60 به خصوص یک مقدار معیاری شده بود با اندیشه پراگری کارگردانان و سینماگرانی که از لحاظ فهم سینمایی، بینش سینمایی، اندوخته های داشتن، سینما را میاری فکر میکردن، مسلک سینما را، رشته سینما را، یعنی فهم سینمایی را میخواستن اونا صادقانه و با یک اخلاص گسترش بدن. در این شک نیست که فیلم هایی که داود آره ساخته شد محتوای خوبتر داشت نسبت به امروز. فقط یک مانند چیز یک مانند حرف نمی است که بیننده در حقایق زندگی اجتماعی خود در اون فیلم ها خود پیدا می شود. یا فرسون ضربه دیده یا ضربه زده، یا فایل بوده یا خدا نخواسته به طور مثال زده شده، متوجه شدید؟ یا باخته یا برده. او قصه ها که بود قصه های واقعی بود ساخته میشه. او زمان تداخل مفکوروی بسیار زیاد بود. یک کارگردان با پرودوسرش مشوره میکرد، با نقش مرکزیش مشوره میکرد، با نویسندهش مشوره میکرد تا بالاخره یک فیلم درست تولید میشه. ولی چنین مشوره ها را امروز ما نداریم. به خاطر چی نداریم؟ به خاطر از اینکه پذیرش مفکوره جانب مقابل بر ما یک مقدار سخت شده. البته جنگ ها تاثیرات خود داشته، تراکم مفکوره یا تراکم هجوم مفکوره از کشورهای بیرونی توسط مهاجرین همش تاثیر وارد کرده که یکی بالای فکر دیگر اعتماد نکنه و همین عدم اعتماد باعث شده که تیمای تولید کننده محدود شود. در اون زمان با یک مسئولیت مردم کار میکرد، نمیخواست که هویت آلودی را به خورد مردم بده. مسئولیت داشتن در مقابل جامعه یک وطن دوستی واقعی وجود داشت. حال کل تجارتی شد. حال هر کس فکر از این میکنه که مشهور شد و یک چند پولی به جیبش بفته. در قصه هویت و هویت سازی و که ما کی هستیم و چی باید کنیم کسی نیست. یک استراتژی منظم فرهنگی ما نداره. تجلی شفق یکی از الگوهای زندگی ما است، یکی از زیباترین لحظات زندگی ما است، یکی از بهترین رفیقهای زندگی ما است،
یکی از بزرگترین شخصیت های عرصه سینمای افغانستان توریالای شفق است. مرحوم شفق یک شخصیت مسئول، یک شخصیت بردبار با بینش سینمایی آراسته بود و از همه مونتاژ و تدوین یک فیلم با بودهای مختلفش میفهمید. توریالای شفق یکی از بزرگ مردای سینمای افغانستان بودن که واقعا زندگی پربار خودم مصروف تولید آثار سینمایی افغانستان ساختن و یگانه شخصیت بود که بیشترین شاگردان را به سینمای افغانستان تقدیم کرد. ابعاد زیاد ما شفق در زمان زندگی شدید. مرد مهربان، دلسوز، همیشه لبخند بلب، همیشه دیدش مثبت، منفیگرها ایچ وقت نبود، همیشه مثبت و اندیشش باز. مرحوم توریالای شفق که اولین کسی بود که مرا در سینما آموخت و ما یکی از شاگرد های بسیار کندکارش هم هستم. استاد بزرگ سینمای افغانستان است. گرچه ما حیات نداشتیم که اونا زنده بودن، حیات بودن، ولی هر جا نشستیم سخنی از تدریس شفق بوده، سخن از تفکر شفق بوده. خانه‌ها در خون مسلکی ما دیدگاه های استاد شفق دخیل است. ما اولین باری که در سینما مراجعه کردم پیش استاد توریالای شفق بود. ما اصل من را در سوئیس خواهیم بود. شما تخصصتان در چی رشته گرفتید؟ یک آدمی بود که دلش می سخت برای سینمای افغانستان و برای هنرپیشه افغانستان می سخت. مرحوم شفق الگوی تماما سینماگران افغانستان است. یک مرد شجاع، صاحب تفکر، خدمتگزار راستین سینمای افغانستان باقی ماند. یک کارگردان بسیار خوب، کارگردان ورزیده، کارگردان دانشمند بود. یک آدم بسیار متین، یک آدم بسیار از خودگذر، یک آدم بسیار زیاد و فروتن، بسیار فروتن که با اون عینکایش هم یال خلمه که با اون چهره مردانه زیبایی که داشت هم یال فکر میکنم در پیش رویم استاده است با اون کرتیه آبی خود. فیلمنامه های ما از یک تنگنا میگذشت، از تنگنایی که در او وقت آدمای نخبه سینماگرایی که تحصیل کرده بودن، مثلا رفیق حیایی خدا بیامرزش در او وقت، یا مثلا عبدالله شادان یا لطیف ناظمی، اینا آدم هایی بودن که سناریوها را میخواندن، دیالوگ ها را انالایز میکردن، میفهمیدن که آیا امی دیالوگ هایی که تو برای فیلم نوشته کردی امی ارزش سینما را داره، امی ارزش ازیر داره که مردم میره بخوانه، امی ارزش ازیر داره که ادبیات ما را، ادبیات محاوروی ما را برای مردم به ارزش بگذاره. به این خاطر ترکیب اینی عناصر در او وقت کار سیستماتیک بود که پدیده را به طرف اکادمیک شدن میکشند و امو بود که فیلمایی که ساخته میشد از یک ارزش خوب و سینمایی برخوردار بود. و واقعا آقا صاحب امی چیزی که زیاد شد باز خراب هم میگن میشه. حال ببینین کمرهای تلویزیون کارگردان تنبل ساخته که میگیش آقای کارگردان سر کارت کار کو، سر اونر پیشید کار کو، خب میگه برادر از ما چی میره، این خب مصرف نیست، خونه کست است، چپ است یا نوار است، او دور خورده میره، نه مصرف داره نه هیچ چیزی نداره، ای وزی که یک تیک بگیرم صد تیک میگیرمش تا که یک شب باز انتخاب کنم درست برم. او وقت چی بود؟ او وقت همی اندیشه را، همی فکره کتی اونر پیشه، کتی فیلم بردار، کتی منتاجور، کتی کل ازی شریک میساختی و کار میکردی، کار میکردی، کار میکردی، هر سال میرفتی، تمرین میکردی، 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 تا وقتی که خودت مطمئن میشدی، اونر پیشه مطمئن میشد، کامرامین مطمئن میشد، همه گی مطمئن میشد، باز یک شات میگرفتین یا دو تیک سه تیک میگرفتین، میگفتین که اوکیست. اون وقت آدم مزیت کاری خودم میفهمید، چیزهایی را که آدم میخواست از اونر پیشه
میکشید و وقت برادم آگاهی میداد برای کارهای بعدی آدم، برای تسلط آدم بر صحنه و بر فیلم برداری، که متاسفانه آره یک ذرگک بی‌پروایی هست. دولت زیاد کوشش میکرد که سینمای را حمایت بکنه و مثلا بر افغان فیلم میگفت که در حدود اینقدر فیلم بلند داستانی باید ساخته شود تا آخر سال و در اینقدر فیلم مستند و دکومنتری ساخته شود، این شرایط برای شان مساعد میساخت و ضمن کمیسیون های وجود داشت که یک کمیسیون ها سناریو را به گونه مقدماتی ارزیابی میکردن و نقایص در مجموع برملا میساختن و کوشش میکردن کسایی که میسازن این فیلم ها را باید قسم باید ساخته شود که همه مشکلات و پروبلم هایی که در خود سناریو وجود داره باید برطرف شود که بعدا زمانی که فیلم ساخته میشه یک مقدار مشکلات و پروبلم کمتر داشته باشه. و در پولیز دولت هم در مقابل ازی هم مسئولیت خود میدانست که هم چه در سطح ملی و هم چه در سطح بین المللی فیلم ها را به بعض فستیوال ها مورد حمایت قرار میداد. به طور مثال همین پلان داشتن پلان منظم هر سال با اینقدر فیلم رنگه و اینقدر فیلم سیاه‌سفید خود ازی دستن در کارهای سینما را وادار به ساخت که زیاد خوب بیاندیشن و زیاد خوب کار بکنن و کمیسیون هایی که در ارتباط بود کار میکردن و میخواستن یک اثر خوب بنا روی پرده سینما بیان. مردم هنر، پرور هنر دوست داشتیم که فرهنگ زبان، فرهنگ داستان، فرهنگ گزینه های اندیشه و تفکر را می دانستن، تفکیک می دادن تماشاگرها، حتی ما از اونا می آموختیم از نظریاتشان که چی کاستی های در آثار ما هست، در ساختار ما چی کاستی ها هست. حتی بازیگرها وقتی که می رفتن به طرف بازی در یک اجرای یک نقش، نقش خود را می رفتن انالیز می کردن، جستجو می کردن، افزارشان میکنند، پیدا میکنند که اینمی کرکتر در این جامعه وجود داره. در مجموع کار سینما کار دست جمعی و گروهی است. اگر یکی از عناصری که در سینما با کار میره و عناصری که یک فیلم میتونه تکمیل میکنه هرگاه هر کدومش که نقص داشته باشه بدون شک شما میدونید که او فیلم حتما میلنگه از یک جای خود. در گذشته همین مسائل واقعی جامعه را در پرده می کشیدیم. اگر فیلم گناه بود، اگر جنایتکاران بود، اگر غلام عشق بود، اگر فرار بود، شکی نیست دارد چیزی که آدم می تونه خود در اونجا ببینه، مثل مردار قول است، مثل فیلم فرار. اینا فیلم های هستن که واقعا در اون زمان ایگپا رخ داده و امروز وقتی که بیننده امروزی میره به سینما اگر فیلم های قدیمی باشه، فیلم های دهه 60 باشه یا پیشتر از او یا کمی بدتر از او، مثلا فیلم عروج دهه 70 بود، او فیلم هم بیدن نداره. ما جشنواره‌ای که برگزار کردیم، نمون جشنواره دیدیم که چقدر مردم هلاک و با حساب کشتی و اصطلاحی بود که دوری گذشته هستن. بوی جوی مولیان آید همین تیز خود صدا میکنی که یاد یار مهربان آید. در اندیشه تون هست. چرا؟ برای اینکه او با اساس گفته شده، با عشق گفته شده، با وزن و با قافیه و با پیام، اینا هر چی بود و ماندگار میمانه. فیلم هم میکنه. خب دو تا دلیل شده میتونه که چرا فیلم هایی که سابق ساختش در امروز نمایش میخوره پذیرش داره. دلیل اولی که مردم میبره به گذشته های بهتر افغانستان از لحاظ تاریخی. هر کس دوست داره افغانستان زیبا، افغانستان آرامی که سابق بوده را در تصویر ببینه. موضوع دومی است که او فیلم ها داستان یا سناریو یا تهداب اکادمیک و مسلکی داشته. هیچ نوع غریزه های شخصی یک سازنده در داستان دخیل نیست. اثر از سینمای افغانستان و سینمای هند دارم که ما فکر میکنم که هیچ سینماگر به این اندازه اثر نداره آثار. اما امروز زندگی ما چی است؟
ما با فقر تنگستی دست و پنجه نرم میکنم. در این یک اتاق کرایی، در یک اتاق کرایی با مادرم، خانمم و دخترم زندگی میکنم. آفرین اختر، خوب وقت آمدی. باشه شادی خودم. آفرین شادی. بگیرشا بگیرم از خرم. تم نے یہ بھوکنے والا کتا کیسے پال لیا؟ لو. اگر ما وجدان داریم، اگر ما واقعا صادقانه در خدمت مردم هستیم، از فردا نباید بترسیم. اون بچه بی قدر اینجا بیاره. مثلا همه قمی پامون که برمی غریبا و مسکین هسته. استعداد عجیب و غریب است. واقعا غنیمت هستم. هر کدام از اینا غنیمت هست. و فقیر نبی هم از اون جمله غنیمت ها هست. محترم فقیر نبی یکی از دستاندرکاران بافهم، مستعد و صاحب صلاحیت کار سینمایی در کشور عزیز ما هست. فقیر نبی واقعا شخصیتی هست که کسایی که نو در سینمای افغانستان پای میمونه باید از اندوختای فقیر نبی باید بیاموزن. در اولین دیدار من فقیر نبی رو یک آدم پر از افکار سینمایی یافتم، یک آدم پر از افکار تکنیک سینما یافتم. استاد فقیر نبی یک انسان بسیار خوب، یک شخصیت بسیار عالی که من از قلب هنرش و خودش دوست دارم و کارهایش که در سینمای بالیوود ما دیدیم تقریبا 15 یا 20 فیلم در اوج کار کرده که بسیار کار مشکل در بالیوود را پیدا کردن. وقتی که برای ما زمینه کار نباشه، من خود با فقر و تنگدستی و بدبختی و یک جای زیر وحشتی بدبختی و فقر مرده را ایستم. من یال امید ندارم، امید به خدا دارم، اما امید ندارم که من تا یک هفته دیگه زنده هستم یا نیست. من برای نسخه دوای خود پیسه ندارم که نسخه دوای خودم برم از دواخانه بخرم. من کلکه من بریده شد در پیپ روغن، من 50 روپیه نداشتم که کوک بزنم. اینم تو جوش خورده. شب تاوت زیاد بود. حال خوب شدی؟ شما بسیار مهربان هستین. من دختر سنگای سخت، خاکای سیاه، کوهای بلند هستم، اما تو شما نبض انسانم میبینین، من نبض کوها را میبینم. علاجم در دست شماست. دست من فکری اگر نیخرق میشم. آلو بسیار دیر شده، من شاور دارم. سینما باید تمام کمپننت ها، باید تمام اجزایی که یک کتله را تشکیل میده باید خوب باشه. نوشته خوب بود، دایرکت خوب بود، هنرپیشه های خوب بودن، هنرپیشه های پروفشنل بودن. کلش نبود ولی اکثریت هنرپیشه های بودن که میفهمیدن که چی بازی میکنن. هنرپیشه های نبودن که سر ست از دایرکتر دیالوگ خود را پرسان کنن. هنرپیشه های بودن که داستان ها و یا فیلمنامه ها را حلاجی میکردن، میکردیم در مجالس خود، و او آدم میفهمید که رولی که بازی میکنه، دیالوگی که میگه در سر ست نباید یاد بگیره، پیش از او یاد داشت، پیش از او حفظ میکرد همه چیزه و میامد سر ست بازی میکرد. حال امروز امروز یک هنر پیشه نداریم، نه تنها در امور فیلم برداری بلکه در امور بسیار کارهای دیگه در سینما بی‌پروایی هست. این توجه لازم. مثلا یادم میاد آقا صاحب وقتی ما سناریو رو میدادیم، سناریو خلاص میشد، پاس میشد، سر ما جشن بود دیگه. میگفتیم که اینال شوتینگ کنفرانس میگیریم. این می فرهنگ شوتینگ کنفرانس گرفتن حالا بیخی از بین رفته، هیچ مودش نیست. اون وقت ما عمو شوی که شوتینگ کنفرانس بود، اما هنرپیشه‌ها یکی که دیگه خودشان میشدن، قبلا برشان سناریو داده میشد، نقش ها را خودم میشناختن، با یکی دیگه خود صمیمیت ایجاد میکردن، با یکی دیگه خود صحبت میکردن، یکی دیگه خودم میفهماندن، غرور خود نمیفروختن، عقل خود قرض نمیدادن. این گپا و سخنا بسیار زیاد در بین سینماگرا بسیار زیاد رواج بود. مثلا یک کسی که دیالوگ های خود نمیتونست گفته یا استعدادش نداشت یا توانمندیش نداشت، سرسود گرشخندی و اعتراض کس نمیکرد.
کوشش میکردن که او را همتای خود بسازه هنرپیشه مقابلش، به خاطر از اینکه اگر او ضعیف میشد خود از هم ضعیف میشد. سمیت به این سینماگر ها بسیار میداد. من که امروز هم ببینم بگم از برای خدا آل پیش از اینکه شما فیلم بسازین خود اول بسازین از برای خدا، برابر انگشت شما را انگشت ها شما کارگردان ندارین یا سینماگر ندارین در اینجا. ولی امو هم بین خود در افتیدن که نیاز یک سر فیلم صحبت کنن، سر بهبود فیلم، سر یک راستای بسیار زیبای هنری به جان هم افتیدن. و ای اما ضعف سینمای ما را نشان میتاله، اما ضعف کارهای هنری ما را نشان میته، ضعف به هم بودن و به هم پیوستن ما را نشان میتن، ضعف ارزشهای هنری را برای سینما نشان میتن. بر علاوه از اینکه زمینه کار سینمایی به شکل دهه 60 تا نیمه دهه 70 وجود نداره، بگذارین که چندین کمپانی را آزادی داده کمپانی فیلم سازی باشه، اما کیها بودن؟ آیا اینا تلاش کردن که فیلم بسازن؟ یا بعضی از این کمپانی ها بر علاوه از این فیلم نساختن، در اون کمپانی ها بسیار کارهای دیگه صورت می گرفت که برخلاف فرهنگ سینما و فیلم بود. پس سینما چطور رشد کنه؟ در صورتی که عمو تعمیرای سینمایی که در اون فیلم ها نمایش داده می شد، شما ببینید و جز سینمای آریانا پارک پامیر تمام تعمیرای سینما تخریب شد، از بین رفت. اصلا گفته شده که برای سینما و فرهنگ سینما در افغانستان هیچ ضرورت نیست.